کنایه‌های ابو محمد جولانی به حاکمان افغانستان. ابو محمد جولانی رهبر هیئت تحریر شام که به تازگی قدرت را در دمشق به دست گرفته، در مصاحبه با BBC نیوز بر روش حکومت طالبان کنایه زد و گفت که نمیخواهد حکومت مشابه آنچه در افغانستان است در سوریه بنا کند. او مدعی شد که برخلاف رهبران طالبان از آموزش زنان و دختران حمایت میکند و حتی اشاره کرد که در مناطق تحت کنترلش مانند ادلب زنان 60% دانشجویان دانشگاه‌ها را تشکیل می‌دهند. جولانی در سخنانش تأکید کرد که سوریه و افغانستان از نظر فرهنگی و اجتماعی متفاوت هستند و سوریه جامعه مدرن‌تر و غیر قبیله‌ای دارد. این اظهارات در حالی مطرح شده که بسیاری از کشورهای غربی نگران هستند که جولانی به دلیل پیشینه‌اش در القاعده حکومت تندروی اسلامی در سوریه ایجاد کرده و آزادی‌های مدنی به ویژه حقوق زنان را محدود کند. اما جولانی تلاش کرده تا تصاویر متفاوت از خود و گروهش ارائه دهد. او گفت که تحریر شام نباید دیگر به عنوان یک گروه تروریستی شناخته شود و درخواست کرد که تحریم‌ها علیه سوریه لغو شود. وی افزود که حکومت او تهدیدی برای جهان نخواهد بود و هدفش بازسازی کشور است. جولانی از نام اسلام برای پیشبرد اهداف خود استفاده می‌کند، اما باید بررسی شود که آیا ادعاهای او با آموزه‌های واقعی اسلام همخوانی دارد یا نه. اسلام دینی است که همواره بر عدالت، علم آموزی و رعایت حقوق انسان‌ها تاکید داشته است. قرآن کریم می‌فرماید: ان الله یأمر بالعدل والاحسان، یعنی خداوند به عدالت و احسان فرمان می‌دهد. هر حکومتی که به نام اسلام تشکیل شود باید این اصول را به طور کامل رعایت کند. از سوی دیگر سخنان جولانی در مورد تحصیل زنان و مردان ممکن است جنبه تبلیغاتی داشته باشد، زیرا همان طوری که می‌دانیم بسیاری از گروه‌های تندرو ادعای حمایت از حقوق مردم را مطرح می‌کنند، اما در عمل رفتار کاملا متفاوت از خود نشان می‌دهند. جولانی در سخنان خود سعی کرده طالبان را به عنوان یک حکومت قبیله‌ای معرفی کند، اما نباید فراموش کرد که طالبان علیرغم انتقاداتی که بر برخی سیاست‌هایشان وارد است به دنبال اجرای شریعت اسلامی در افغانستان هستند. هرچند اجرای شریعت نیازمند ظرافت و دقت بیشتری است تا هم به حقوق مردم احترام گذاشته شود و هم اصول اسلامی به طور کامل اجرا گردد. در نهایت باید یادآور شد که اسلام یک دین جهانی است و هیچگاه محدودیت به قومیت یا منطقه خاصی نیست. هر حکومتی که بخواهد به نام اسلام قدرت بگیرد باید به دستورات قرآن و سنت عمل کند. ایجاد عدالت، گسترش علم و رعایت حقوق تمام انسان‌ها شاخصه های یک حکومت واقعی اسلامی است. همانطوری که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته، یعنی همه شما مسئول رعایت عدالت و حقوق مردم خود هستید.